تمام ارزش‌ها و صفاتی که انسان چه به عنوان انسان مؤمن به اسلام، چه به عنوان انسان مؤمن به هر دینی و چه به عنوان انسان بی‌اعتقاد به هر دینی، هر جور انسانی این ارزش‌ها رو احترام میگذاره و تکریم میکنه، همه این ارزش‌ها در علی بن ابی طالب جمعه. یعنی علی بن ابی طالب سلام الله علیه شخصیتی است که اگر شما شیعه باشید احترامش میکنید، اگر سنی باشید احترامش میکنید، اگر اصلا مسلمان نباشید او رو بشناسید برید دنبال احوالش احترام میکنید. جورج جرداق مسیحی اون کتاب رو نوشته 5 جلد و افرادی که درباره فضائل امیرالمومنین از اهل سنت در طول سالهای متمادی نوشتن بسیارن، ایشون مسیحی است. انه الامام علي مرجع للانسان المظلوم، مرجع لكل انسان بيريد الحياة الحقيقية. یک مسیحی درباره امیرالمومنین عاشقانه کتاب می نویسه. کسی که اصلا دین هم نداشته باشد وقتی شخصیت امیرالمومنین رو بشناسه در مقابل او خضوع می کند، تعظیم می کند.